گوش کن با لب خاموش سخن میگویم، گوش کن. یک بار بازیگری تئاتر انجام داده، اکتور، بازیگر، اونا رو که میبینم اصلا میگم که ببخشید اصلا دیگه چی شد؟ خب که چرا تئاترای مازندران اینقدر ضعیف شده؟ میدونی ما اصلا داریم چیکار میکنیم؟ من میگم تو چرا نمیچسبی به اون بازیگریت؟ که آقا باید خیلی تلاش کنی. اصلا ببین سپر، تو در حد نیستی، در حد هیچی نیستی. خب اصلا هیچی نیستی توی این مبحث تئاتر. بازیگر تو اصلا قابلیت اینو نداره که بخواد اون پرسوناژهای نمایشنامه‌های مکدونا رو کار کنه.